به نام خداوند جان و خیرت. درود گرم جوشان ما را بپذیرید، همزبانان همزمان دور و نزدیک، هواداران کلام ناب فارسی دری تاجیکی. اکنون آمدیم به گفتار 29 شاهنامه بیزوال حکیم ابوالقاسم فردوسی، داستان بخش کردن فریدون جهان را بر پسرانش. نهفته چو بیرون کشید از نهان، بسی بخش کرد آفریدون جهان. یکی روم و خاور، دیگر ترک و چین، سوم دشت گردان و ایران زمین. نخستین به سلم اندرون بنگرید، همه روم و خاور مرو را گزید. بفرمود تا لشکری برکشید، گرازان سوی خاور اندر کشید. به تخت کیان اندر آورد پای، همه خواندندیش خاور خدای. دیگر تور را داد توران زمین، ورا کرد سالار ترکان و چین. یکی لشکر نامزد کرد شاه، کشید آنگهی تور لشکر براه. بیامد به تختی مهی برنشست، کمر بر میان بست و بگشاد دست. بزرگان بدو گوهر افشاندند، جهان پاک توران شهش خواندند. وز آن پس چو نوبت به ایرج رسید، مرو را پدر شهر ایران گزید. هم ایران و هم دشت نیزوران، همان تخت شاهی و تاج سران. بدو داد کو را سزا دیدگاه، همان تیغ و مهر و نگین و کلاه. سران را که بود هوش و فرهنگ و رای، مرو را چه خواندند ایران خدای. نشستند هر سه به آرام و شاد، چنان مرزبانان فرخ نژاد. رشک بردن سلم بر ایرج، برآمد بر این روزگار دراز. زمانه بدیل بر همه داشت راز. فریدون فرزانه شد سال خورد، به باغ بهار اندر آورد گرد. بر این گونه گردد سراسر سخن، شود سوست نیرو چو گردد کهن. چو آمد به کار اندرون تیرگی، گرفتند پرمایگان خیرگی. بجنبید و مر سلم را دل ز جای، دیگر گونه تر شد به آیین رای. دلش گشت غرقه باز اندرون، به اندیشه بنشست با رهنمون. نبودش پسندیده بخش پدر، که دادش به کهتر پسر تخت زر. به دل پر ز کین شد به رخ پر ز چین، فرسته فرستاد ز شاه چین. بگفت آنچه اندر دل اندیشه بود، هیونه بر آن سو برافکنده زود. فرستاده نزد برادر پیام، که جاوید ز خرم و شادکام. بدان ای شهنشاه ترکان و چین، گسسته دلی روشن از بهگزین. ز گیتی زیان کرده ما را پسند، منش پست و بالا چو سروی بلند. و بیدار دل بنگر این داستان، کز این گونه نشنیدی از باستان. سه فرزند بودیم زیبای تخت، یکی کهتر از ما مه آمد به بخت. اگر مهترم من به سال و خرد، زمانه به مهر من اندر خورد. سزد گر بمانیم هر دو دژم، که از انسان پدر کرده بر ما ستم. چو ایران و دشتی الان و یمن، به ایرج دهد روم و خاور به من. سپارد تو را دشت ترکان و چین، که از ما سپهدار ایران زمین.
بدین بخشش اندر مرا پای نیست، به مغز پدرت اندرون رای نیست. هیون فرستاد و بگذارد پای، بیامد به نزدیک توران خدای. به خوبی شنیده همه یاد کرد، سری توری بی مغز پرباد کرد. چو این رازو بشنید توری دلیر، برآشفت و ناگاه چون تند شیر. چنین داد و پاسخ که با شهریار، بگوی این سخن همچنین یاد دار. که ما را بگاه جوانی پدر، از این گونه بفریفت ای دادگر. درخت است این خود نشانده به دست، کجا بار او خون و برگشت کبست. تو را با من اکنون بر این گفتگوی، بباید بروی اندر آورد روی. زدن رای هوشیار و کردن سپاه، هیون برافکند نزدیک شاه. زبان آور چربگوی از مهان، فرستاد نزدیک شاه جهان. بدو گفت که از من بگو این پیام، که ای شاه بی نادل و نیک نام. به جای فزونی و جای فریب، نباید که یابد دلاور شکیب. نشاید درنگ اندر این کار هیچ، که خام آید آسایش اندر بسیج. فرستاده چون پاسخ آورد باز، بره نشد آن روی پوشیده راز. برفت آن برادر ز روم این ز چین، بزه اندر آمیخته انگبین. رسیدند پس یک بر دیگر فراز، سخن راندند آشکارا و راز.